این کتاب تفسیر الدر المنثور فی التفسیر بالمعثور نوشته عبدالرحمن سیوطی جزء ثالث چاپ دارالفکر که در سال 1433 قمری 2011 میلادی در بیروت چاپ شده. در اینجا در ذیل آیه شریفه است، آیه سوره مائده آیه 67 یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. در اینجا ایشان روایت کرده ابن مردوی اخرج ابن مردوی عن ابن مسعود. ابن مردوی از ابن عبدالله ابن مسعود روایت کرده كنا نقرأ على عهد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. ما این آیه را در زمان حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم این چنین تلاوت میکردیم: یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک ان علیا مولى المؤمنین و ان لم تفعل فما بلغت رسالته والله یعصمک من الناس. خب در این شکی نیست که این آیه در غدیر خم نازل شده، اما آیه در اینجا اسم امام علی علیه السلام بوده. ایشان میگوید عبدالله ابن مسعود از اون یکی از 4 نفره که در بخاری روایته که قرآن را از او یاد بگیرید. فرمود که ما در زمان پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم این آیه را اینچنین تلاوت میکردیم که ای پیغمبر بلغ ما انزل الیک من ربک ان علیا مولی المؤمنین، اون پیغامی را از جانب خداوند متعال که بر تو نازل شده برسان که علی علیه السلام مولای مؤمنین است و اگر این کار را انجام ندهی تبلیغ رسالت او نکردی.